Subhidin Khalilzoda bu ana iki ne bachao ajon na khezi yani nek khorran ki diyor kasabıyor ha Denga meşabayı tamamen tümüne de gireyim Bana sana değil mi meşaba? İla pakza ila bani sevişka har inan bacha kiya meşosmuş chehra onan da ila müştiki. Fakat şuma kışla kine noja bulşine. Tari maziyat nameşa. Cevap cevap çora bekliyorlar olan. Var kazaki mazaki cakara bakıyor. Ana yol meşaba icadir. Ana bir kol dara bir cakati diyor. Tadı duran nigosa da biz bakıyor ha. Ne famidim o kanina o marifikini bu bilim. Roman Karovatullo az Rasht. Ama çağırma Uzbekistan'ı. Ayup Cumhuri Uzbekistan. Piş. Assalomu alaykum barodalar. Xush omaded ba kanali mo. Barodaroy aziz. Efir Abbodi Xatamxo'ni. Ayhamat Xo'sh yakdagi laykamni tamosha sar می‌کنید. Toshkent در ناحیه رشت. general hayırlı şuma Ramzek Hayraman'dan hava çok hoş olmadı. Libosayı vardı. Şimdi ona kuşet var diye. Şimdi o Mehmonay Uzbekistan'a Tojikistan'a Rasht Barodaroy yagon kasatnavi sekuniya. Sangor اینا برادران منطقه قطعی گوشه‌گیری شما برهم تاجیکستان و ازبکستان تمام اسکندر میرزا شریفov رشت بربردسته کیای انا می بچه عزیزو سعدودین علیکم سلام خوش آمده برادران تمام اصلا او کمیته نوشته میشده یا چی با هم جای حضرت تماشا کنید خب نگیرن نگون باید دیگر تو گمین گم اینا بارا کلو راش گوشتی نگیرن راش براش گوشتی نگیرن علیکم سلام گوشتی نوحه رشت یک روز امانو از نوحه رشت کنو زاده کرشد کتی کنو خیلی نشد بیلو کلو بیبویای دیگر جای خسکی ها بوچی بکن رفت زمزم کی؟ کجا؟ سوگدی؟ ازبکستان؟ و علیکم سلام نه نیم ساعت زیادتر شده نه و خکینه وزنای 60 من اومده ایسان لایک برادر رو یک تایبون بود بعد بشینه تماشا نمیدون مالی راستی نه آخر اومدم یک 10 minut نه آرسی Abdullah layık Abdullah nasihat diyor. Sevgilada doğru yapıp çoğu daha eşişteki mehmonu hastan. Cavanoy ki galaba doğru kamu ki Muhammedin Bağına katı ki imkar ediyor. همین قوزگاش اجازه همین قدم دارم یک 8-10 متر دورم رای پیش ما
Ishoyev شاهجویزاد و توپه در مرکز یک نفر داور گناهی دارد سیاوش و حیدرعلی نمیشناسم شراسی نه اومدم اینا که از 6 میلیون چی خدمتم هم 10 میلیون چی بگیم رسیدم تا چیز چهارم توری کردیم که 10 میلیون چی ده این افیلا 6 میلیون چی ولی نمیشناسم شکر الان کلون بودن بعد اعلانش میدیم کرامت‌الله ستایف از جمهوری تاجیکستان ایوب سعدالایف جمهوری ازبکستان پهلوان ازبکستان به نهایت زیاد دعوار این دو پهلوان مهمان به میدان می‌براید توفه هر دینا یک کالین سبزپوش و سفیدپوش ها رحمت شکر جورابک سازی تنجی اینا اکای گوی جان سرش کردن کو سازی تنجی راستی قرار کار داشتم نه ای خونه بود اومدم نه که سرش کردیم برادرایی که غلبه دارن خواهش می‌کنم اونا رو های جوانه نبی میدان داشتینم زنده باشی برادران مهمان ازبکستانی ایوب شما گیلمی اول روید با کرامت‌الله من طرفی دور زور شده عبدالله نایتوف فرزند خلیفه محمدی محکومه شدن تن با خدا و خودش میرای بودن سوریده بود بعد بدون نمونه شما وقتی مبارزه رو بردارید چوبه چلوره؟ یک دو دیگر سه دارم چی جوان سوز من ما شدم شد بیکار باشه به گوشین تموم شد هیچی چون یونبو شدن 250 سال میشه 250 سال گوشتگیری نبود همون قاعده‌های معین گوشتگیری سازی خیلی خوب الان فیلم روشن دارم پیش داشتم گوشتین تموم شده خیلی خوب الان میریم مولی بعدترک میریم شما فقط لایک ها تا بومنه ویدیو پدلیت سکنید آدم ها زیادتر شما که یکون نماینده اومد بگیم که خیلی مردم غریب تماشا دارن بعد میشه خیلی با 50 کس قطعی کار مزه نمینه چند لایک بسیار میان خودم بسیار میان خوب میشه این فیلم برادرو کمی در کانال ما آبونه شدگی نیسته آبونه شده پهلوانا و گوشتینگیرای سال شب با کامیرای تازه داریم کامیرای تازه را ما میپرتیم ایپوگا و صبح میتونی که تماشا کنیم
али Шариф барои шумо гап зест аз гӯш кунем палвонора мега ки ба ки гӯшт мегирад дар кадом маърака гӯшта гирифтест аз мефаҳмем баша раҳмат шукр колия шукр гаштесем майда майда мо камтарак кор буд то вақте гӯшти набичид иншолло наомадем барои шумо навор кардесем ай баландӣ биром агар дур бача шаванӣ кай тарафи дасти чапи мо як намуд задаш ки бовар ай боло намешавад дур мешавад анҷа пеш состар Saadudin Uzbekistan Shamsiddin Rahmatov Tojikiston бародарои тарафи дасти чапи мо якум гӯштине ки сар мешавози намоянда аз ҷумҳурии Узбекистон ба намоянда аз ҷумҳурии Тоҷикистон гӯштин мегиранд ай тарафи дасти чапи мо ба майдон баромаданд кема носир ва кема носафед алейкум салом рустамбой раҳмат зинда бошӣ тамошо кунӣ баҳмазор намедунам ростиёли ки омадай ки наомадай нафҳмам омадагӣ моли вазни ҳамун 65-70 ами хеле гирифтесанд ол ба ора 1 соат гам мондагӣ ба он меёрад намояндаҳои телевизори варзишанд иҷозат наметавонад мешавад Şo'jozade Topel. Kamera روشن هم کچه سا 720 نساز می شود. که با اینجون چخیله با تو میفهمی که وضعیت کامera چخیله؟ майдони Узбекистон ҷар ноҳияи Раштай ҳама ба фаъалият кард. Телевизори варзиш ҳам ҷай иҷозат намедод. ҳаводарои камет хирай качеста 720 муне шолоки беҳтарин тамошо мune.
محمد لایق زاده شهر دوشنبه، حسین پیرو راهی داشت. علیکم سلام. شما دی برادر و همه کسایی که خبر بگیرید به حضور چوی کبوت ادام کنید تماشا را سر کنید. علیکم سلام. ایلاجی پیشترش هست یکون شناس داشته باشه اگر یکون کسر میتونه اون کسر وابسته کنید یا پیشتر مبرم با خوبتمش اما پیشتر تماشا میدونم. علیکم سلام. خوش آمده برادر و همه کسا. بردارش بچه نه ترس بچه اوچش که آشا حلالا آشا میکی پرگفت پهلوانی راهون شهر حلال ارتیام شتورباری. خب سرمان و سلحان سبحان ای پام بگه دیگه. الهام الدین از جمهوری تاجیکستان پهلوان از کنار دستی چپی بنده انا میشه دست بردار ارتیام شتوربابین جمهوری ازبکستان داوری هر دینا معلمی زایر وزیر از طرف دست راستی ما از جمهوری تاجیکستان از طرف دست چپ ما از جمهوری ازبکستان. زمین کار می‌کنه. زمین تمام کار علاقه نیست. دیگر کسانی سه کسانی یگان اساس ندارند. مسئول هیچی نیست مهمانای ارجمند ازبکستان. بیا کس بیا دیگه یگان کس خوش نکنه یگان مسافر یگان ترینر یگان اتا زنگ نزنید یگان که پیروانی ندین میدان خسکی ها نکنید تیموس هر کیزا یگان کسک هم شیر نکنید تمام نه بلای شما پرشت همه چیز کنید تشکر یگان کس بزن نیست بم پیر محمد از لخش تاجیکستان خب بم سعدیدین جمهوری ازبکستان کشورزاده اینه هر دو مهمانان تاجیکستان ازبکستان نویسید پیر محمد جمهوری تاجیکستان پیر محمد از جمهوری تاجیکستان سعدیدین جمهوری ازبکستان همین مرحله اول مرحله ما که مراتب حاصل شد اگه در دوری دیگر شروع کنید اینجا وقتی بچه ها ای ازبکستان آمدن اینا محبتشون، رشدیشون، صداقتشون، لطفشون خیلی زیاد است که به اینجا آمدن. من خواهش میکنم کمال احترام کمال همین نفوذ مردمانی چیزا را به نظر گیرین که به خاطر حلاوتی یک مسافری خیلی افکاری بلی من سری تعظیم و صمیمیت مسافر نه که هر سخن جا دارد و هر نقطه رو معنا بود. برادر عزیز بعد سلطانی گدایی خوش نمیاید برا اون مرده گذشتگی میگه که او که متخصص گفتن منبر بالا رفتی میزبانان کلاس گفته سکیو رو گوشی میدوزی همه یا جنجال نکنم قدیمه
SMS پیامک رو میکنن یک از تعریف کرد یک از که تشنو میکنن گنرال حاتم شاه هم خیلی کلام باید یک مسیحی بخشی فرهنگی رشتان زمین برای اقدام های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و صاحب کارانی بلند گنداموسی رشت بسیار هم سمتی ضعیفی ارتیام شتربابین را قشنگی تاجیکستانی یافت حلالش کن تشکر سلامت باشید اول گفی بسیار زدی دینم مون لیکن به حد کارا کن کنی انا جورا با همون گفت با عمل ثابت یک جهان تشکر سپاس هست با پهلوانای برادر ریزی و صبحیدین مهمانای ازبکستان خواهشمندم فعالتر باشید حالا برای به میدان برآمدن یک تن پهلوان برومند یک چهره سرشناس گوشتینی هم سنبال و هم جوبا و هم میلی تاجیک پس میگیره ورزش کشور درخشانیش در عرصه بین المللی رنگ گرفتنش در ارواقی ابرمردانی برومند و محبوب و شهرتیار و نامدار اما نسب همین پهلوانه که زاده رشتان زمین است رنگ و جلای دیگر دارد چمپیونی فدراسیون روسیه بودن نه در زمان 70 سال اتحاد شوروی همین محمد شریف سلیمانوف کسی نزدیکتون 4 قدم نزدیک بیاد ها سری سرخه بیا انم جا در پای من گوش کن در زمان صاحب استقلالی عنوان قهرمان روسیه را به دست آوردن همین را چگونه وصف میکنید از این نعمت بزرگی صاحب استقلالی دیگر چیزی نیست با استثنای یک روز پیش در تاجیکستان مدال طلا در وزن 70 کیلو و 65 کیلو به دست آورد سال 2008 در بازی‌های المپیک پکین مدال برنجی گرفت بعد این همین صحیفه دورنما و روشنی ورزش کشور را همین می دهد که خاک سازد مهمان نوازی با لطفی رشتان زمین از جماعت دهاتی تگابه است تگابه ها شما با دست برپا کنید خرزه کنید این خیلی هرمانی است مولا رجب در برافراختن پرچم
زحمتش خیلی عالی است. مولا رجب در مقابل پهلوان گرج دیروز در دوشنبه شهر دلهای میلیون ها نفر مخلص را به وجه آورده مردم. یک جهان تشکر، یک تبرزگان به نام همین قشنگی و ناموسی رستم زمین رکلم آها بهترین گوهر گنجینه هستی سخن است. سولیبس در سخن چون نبود محترم رئیس مردد چرا خاموش است؟ گل انمونه رو بچید اختصار یک گرد وطه یک تشکر مکافاتی ازبکستان پهلوانی همه منطقه تاجیکستان خوش آمدید. نوروزی بین المللی در رستم زمین با همه شما مبارک باشد. مولا رجب خلیفایف یک تن چهره شمشاد و گرفتگی نیستن. من مولا رجب اختصار یک اشتر تحفه اولین پهلوان تاجیکستان. بختیار ای شما کمپانی است، ای همه مردم تاجیکستان این باید شرافت و پولیسیاش همه اتفاق بکنید. خری خمش محبتش خاکساریش فروتنیش اولی وزن کلون و پلون نمی اومدگی نیستن برادر رو همین وزن سبک های گرفته ایستن همجا سبک نه همه شگر باشن میگیرن. پهلوان ازبکستانی حق برادران که آمدن چه دیمشه و فهمانش خودی هاتم بیایم پهلوان نوری دیده تاجی سر. این کی است؟ خب این از گنج، اینم از رشت می شود. تزه کردینو نکروز کشورزاده با پهلوان رشتی شما از این منطقه کسی جان آزاد کنید. کارمندان محترم این سیوکوب با کمال احترام خواهش میکنم این منطقه را برای مخلصانی همیشه و اشدی گوشین آزاد کنید. هاپا ها برادر یک گرگه همه کسا لایک کمی میکردیم نیستن. این سیوکوب یک تنتنهی کرنای بخشی فرهنگ سپاس برای خیلی لحظه متمکنی دانم اسکندر مرزا شریف و مزرش سرگان سلیمانov شهر دوشنبه کیان اینا نه یک قریبی در نماینده های تلویزیون ورزش اجازه نمیدید. خب صبحیدین و کرامت الله سقای مهمان های ازبکستان باشد. مرحبا. کی؟ من نفهمیدم. های صبحیدین هم صبح مهمان های ازبکستان هستن با پهلوانان ما گوشتین گیرن. این هم نفس یک ازبکستانی را زد. صبحیدین هم با چای نفس است. بیان مهمان ها با میزمان ها بیرین ها نیست؟ آنا یک تن زاده همین منطقه در جام آسیا برنده مقامی اول شدن عنوان استاد ورزشی درجه بین المللی را به دست آوردن. این هم
شرافت زحمت‌های شبانه‌روزی سنت الله و خدمت‌های مسئولین ساحه است. با سنت الله لایق کن. شما اینجا شینید. سعدیدین جمهوری ازبکستان، سنت الله لایق‌زاده جمهوری تاجیکستان. سنت الله لایق‌زاده برادرها در گوشین پولینای کمرات صاحب بینوشت بودن و پلوانی جمهوری ازبکستان گوشت میگیرند. خب که بیا سردار سنت الله و سعدیدین پهلوانان تاجیکستان و ازبکستان. خب زودتر سنت الله بیا که معلم نمیسته چی سعدیدین و پرتافت ورزشگر ونج حلال. همین بچه که نصف سه غلبه دارد. خب لایک ابچخه برادران یا خب این طرف آزادتر بذاره دار که سنت الله نزدیک بیاد. خب همه گلیم نگیرید گلیمی برای بود مهمان ازبکستان از زود نامنویس کنیم. از اینجا سعدیدین پگاه تنتنه نوروزی با شکوه در ناحیه لخش ادامه می‌یابد. همه پهلوانان جمهوری های تاجیکستان و ازبکستان را به این مسابقات دعوت می‌سازیم. دوست جایزه از جانب کمیته تدارکات تأسیس داده شده است و میدان از دلر. همه پهلوانان با لخش مرحبا سفربر شوید. لایق‌زاده محمددین شهر دوشنبه، حکمت الله حکیموف رشت، سعدیدین جمهوری ازبکستان، سنت الله جمهوری تاجیکستان. شما که نمی اینجا دارید دوست سعدیدین جمهوری ازبکستان سعدیدین برادران و همون جیانهای محسن اسامیدینوف. ما محسن خیلی خوبتر میدانیم. اصلا تاجیک تبارهای اصیلی ازبکستان که ریشه‌شان از همین تاجیک‌آباد سرچشمه گرفته است و همه مهمانان همه عزیزان برای ما. هم مهمانان عزیز هم میزبانان هر کی به میدان رشت قدم نهاد نور دیدن تاج سر سپاسگزارم. میدان زینت کنید. شکوه و نصرت و جلال میدان را ظاهر شو باز هم رنگین تر نمایید. خلیلزاده صبحیدین کرامت الله سقایف
مهمان ازبکستان بیا و پهلوان تاجیکستان ها اناکی کمی تیمور مزار گفسری معظمی دو کشور مهربانی و صداقت دو کشور همسایه می رود تاجیکستان و ازبکستان به هر دو وقت این بار برار هر دو پهلوان قشنگم محبی میدانم سعادتمندی و زیبایی گوشتی را نشان دهید احسن و تشکر داری دیگر و علاقمندان و شخصانی که امروز خیلی خدمتشان در برگزاری این مسابقات زیاد است. سفید ای ناحیه رشت ای طرف کمروای من رجب همینجا ندانو مشیه شتری یا برزگاه اومدن اون باشد برادرها کمی جات سستای سیگاز سستای تماشا کردن هم میتونی ای بگه اوسو ویدیو را توزش هم میکنی میتونی که کانال تماشا کنی ریزا در پشتی مردم موندگیانده تا پلای راستی نمیتوان برادرها اینجا رشتون زمینه خوش آمده همه کسا بر رشتون زمین لایک بونه به حضور تماشا کنید گوشتین حاضر رفته ایسا از ایفی تماشا داری با کنون روزا می شوند شمشاد علی برمدگی نیست ای اگر برای اعلانش میدم میفهمی هم آدم اینجا باشه نشید پرداختی سیومی عربه میدانی برینجی قهرمانی جهان در میان جوانان در رشته سمبا محمدی حلال تشکر چهار دور همشتن انا بخیر جوانان و پهلوانایی که امروز درخشیده ایستادن همه شما به نظر گیرید تشکر باید یک دم گیرن ها مهمان سعودی سردن نه؟ سردن رفت همینه سردن سردن اینجا بید در برابر باز حمایه مرز عمومی وطن کشتی گیریتن از این هم قدرت دارده حاضی داره نویردن خب صبحیدین و پهلوان سفید پوش است که چون رشموتون کرامت الله سقایو رش صبحیدین خلیل زاده روغون این هر باید امینو
یک قالینی بزرگی ارزشش از بعد از اینکه دفعه مالیم دارم. خب تشکر به پهلوانان ازبکستان و تاجیکستان. امامعلی شایف خب هستن پهلوانایی که چند دفعه معرفیشون کردیم. خواهش میکنیم زودتر به نوبت به تدریج با نظرهای متخصصان مکمل کرده اما رفیقاتان جسته مشخصا غالب به غالب همون رفتی جالب میدانداری را رعایت کنید و میدان بیایید. از شایف یک بار دیگر دعوت به عمل می‌آوریم. امامعلی جوانی که در مرحله شکوفایی نورسی قرار دارد و میرزا شریف اسکندر رشت دلشاد یولداشوف سوخت. اسکندر کیه؟ این بچه هم دوشینی نزد گرفت. 4 غلبه دارد. دلشاد یولداشوف از کدام ناحیه؟ فهمیدم سوخت کدام ناحیه؟ کنی بودو تشکر. که مولانا جبی جبی اینجا شید یک استور طرفه این بود انا خودتی جبی خودت ها نگهی پنج غلبه انا برادر محبوب یک تا قریب کنیم اولی گفت زمان گفتار میگرم کسی چیزی بگم یک تا آنا یافتی جورم هم بگردم قشنگی تایی چپکندی کناری راست یک تا پرسکن تا افتخاری اما همین قشنگی رشتون زمین 5 غلبه دارد. نه نگاه که همه یا بالچکن یا همه یا ترینرن فهمیدی؟ ایوان یا زور بدونم هر کس همو هم و اندازه شایسته این 5 غلبه اما این هم در ارمنستان مظفریت و دست آوردن کاری سهل عادی نیست. از آباد هم محمد شریف سلیمان رو نقل کرد. تشکر مدال برنجی در ایروان قهرمانی جهان میان جوانان شما این داشتید مکافات شما مرحبا است. این پرتف از نقطه نظر کسبی نشد خب نه جناب تنیس نمیشه اینجا گوشتی یکی پخته جون کیه امید کامی و سوزن این دلم پر نزه این بچه اوقا دیدی؟ ما اونجا هر که جورا دارم من نمیدونم راستی که بچه نمیشتوزیم موضوع اگر دیگه شما میدونید این منطقه روی نمیشناسید نمیشه میگم دیدی تشکر خوب اینجا بیا کسی که غلبه دارد چهره است همون سین سال مشخص معین از خیلی نیوکی برادر دیگه این تنقابیه شما برادر شما همه شما را من عیزوس میدونیم که کی در بجای سنتلو قطینو نیچیه شد کردم
نشینید سایو خب پرویز کی عبدالرحمانov مهمانای ازبکستان تاجیکستان منطقه کلوم بدخشان ونجای شده دیگه ها خبیه دکرون کمیته تدارکات برای 5 غلبه نمی قشنگ 1 گل مکافات بود لیکن بچه های نفس میشه بچه های نفس خب اینو شما اینجا خیزیلیه یه بچه خیزه تنگریجی خیز کبانی هر دمیون ایروا که کشور زوده هر این هم زورای وانج این هم نتیجه خوب داره این هم نتیجه خوب داره مرسه در ورقه میمونه دیگه زد جاش مونه ایها هر دمون در یک ماشین اومدم یم رایزگاه ببین این طریق همین ماشین دو اومده خوب کرده دیده گوشتی گیرن مردم ناموزی نشان تینو بعد با در ماشین سورجه نبرد کنه رو فیجرم نیم های در سال خیلی داری بیو بیو اینجا جیرگتون هش چشمش بینم هر کسی در امو جام گو بشه ای جام گو گست دوباره میشید صبح دینو که کسی هر دینو رو وقتی مصلحت نیست کسی گوشتی نگیرید میبروی میدون همین خیلی قاعده یا میگیری نظام مشخصی ما را رعایت نکنی یا کفش نمیگیری میره ها باری کی دست اکای احرار رسول الله افتاوی نمیشینی ها هنی سای مختور و کی نگیرم با سوال خیز آخیه ولی نیست که کارا دیگه کنم مگو خیز اینجا چند نفر دیگر ما دیده سمازی بیست این هم بچه که دیگه هم سوزه شبکه سیاه گراه اینمی او اینم خیز کی اوهو تبای فرام اینجا خراب کنید بیا چی بشه بیا خیز یک که بول تبای که خیز اینجا گم سری چی میروه این آزی اینم شما بیاین اما چند دو تا ماشین 4 شطور 10 گل اینا همه برای کار شما نه بچه هم یک ازبکستانی را زد اینا کی؟ سمکتور اینجا شید معلم کشور زنده اینا رو معرفی کنیم اینا ونج کلو فرقشی قطعی در یک ماشین اومده قطعی یک کتای کسید مهمان ارجمند ازبکستانی قدمش نوری دیده تاج سر همه خوبتر میدانیم چهره های نمایانه شدید خوش کلیپسیز عزیز مهمان را گلتبایف بگمرو جان آلتیبایف در بازی های المپی توکیو 2020 جایی برای میدان برنجی مبارزه بود جای 5 گرفت خیلی پهلوان نامور است چهره نمایان است خوش آمدید قدمتان بالای دیده مردمی رشته و زمین سعی مختار شما شینید کی دیگه مهمان ها هستن اینا همینا نکرم مسئله حل و فصلی دوره اول همینا سمانی باید نگیرید این چه گوشتی گیریه حس باید نگیرید جدی گیرن زیبا گیرن مردم حلاوت برد مردم بگن احسن خیلی چون فرزک زدن یک سری همین میرون خب مشخص شد بیا جمعه کوزو خب نظری خونجا
های نمیشه با هر دو شما نظر گیرید کیه سودیه اینجا امید دواراتون رو مشخص کنید و پهلوانایی که در میدانن اونا 5 نفرن هستن مهمانای عزیز وطندارا هر کسی قدرت و توان میدانداری داشته باشد مرحبا در ناحیه لخش پگاه نیز تنتنه های نوروز جریان میگیرند 2 جایزه مکافات عالی ورزشگر غالب با انتظار است خواهش میکنیم اگر با مرحله های دیگر و با دورهای بعدی دوستان رو توصیه دید میدان لخش رو هم پگاه باز جالب تر کنید تشکر تشکر خب سعدیدین سعداللهیف محمد شریفov خب کیانی محمد شما خب گوی عبدالله با کی برومد گول دا سلدت کس سلدت اینجا بیو همه حقی گول داری اینجا بیوی خیزی حلالت بود ما گفتم خسکی کی سازی به هر دو سعادت بخت و اقبال موفقیت اکرام عزت احترام و آبرو آمین الله اکبر تشکر چی باید گیری چی باید هر دو شما گوشتین کنید هر دو پهلوانای ازبکستان و تاجیکستان سعدیدین این میزبان از رشت کپوت پوشی نیمه راستی میدان بوده عبدالله و پهلوان سعودی یولداشوف خب لباساش بین تخت جون کنید بگمراد جمهوری ازبکستان خب سعید مختار از تاجیکستان شما اینجا شنیدان و همینا بریجی و محمدین پهلوانایی که معرفی میشوند در میدان شایان و ارزنده تا به شاجایزه همچون مدعی در مرحله های اول اشتراک کنید غزلشوی دولتشو این نام را مردم رشت خوبتر میدانند یک قوم یا قبیله مادری یا پدری هم که غزلشو مربوط به مردم همین میکرد است سیتندختر دارم سیتندختر امجا کچه استم ببرا کچه سابجا 720 من
وقتتون مشخص هم باشد. نشید پلوان ازبکستانی یک کسات فاگیر هر دینا را نظر و اندیشه و مشخصاتی داور و نفران دیگر را قربان شاه از کوچه نصرت الله مقسوم خواهشمندیم برای هنرنمایی مرحله دویم پهلوانان وزنشان نه چندان گران به نیمه راست میدان بیاید. از پهلوانان دیگر از خورشید مجید خواهش میکنیم برای قدرشناسی و صمیمیت مردم رشتان زمین به میدان بیاید. قدر و منزلت چه بجا بیاریم اما که بخش فرهنگ سال بیست انمی اوفری برای رکلم اوفری هایی انمی موسیقی را تیار مقالی بیست یولداش سلام داریم دلشاد جون در کجا خیزمان کسایی حالیگوندا خیرمقدم و گوشتین خیلی بلدی گوشتین تا دیدین سلامت باشی دلشاد جان یولداش از ولایت سوخت پهلوان امید بخشی رشتان زمین 5 غلبه دارد یک مکافات ارزنده میدان ماندن به نامش یک گاو به هر دو وقت اقبال کرد زیبایی میدان نشان دید شهامت از جانب مخلصان کفتوری هاشان بردوام به هر دو وقت اقبال اما تنتنا نوروز در رشتان زمین تنتنا دارد عید اجدادی مبارک باشد. چی شد؟ مساوی مکافات ندارد این برکت بکار شد اما تیمور تجدستی دارد میداند که کی در کدام سطح. تشکر با پرویز و محمد دین خواننده صنف ده مکتب میانه رقم 54 شهر دوشنبه در صنف دهم میخواند. خیلی هنری شایسته پرویز پهلوان این کدام نوحیه شهر دوشنبه صبحیدین و محیدین و بگمرات و اما کی سعید مختار
نشد این خیزه کتی همه که نگیری دیگه کتی چه نگی خیز یک نیچیا داره این این دو غلبه دوامی سخنه داره هم میدان میدیم تشکر گوری دیگر با همه شما دوستان هموطنان عزیز نوروز مبارک باشد امروز گفتیم که در دوره سلسله چهارمین های با شکوه ورزشی گوشتین تنتنه دارد علاقه ساعت چهارم سبقت ها صورت میگیرد در میان این ورزشگران خیلی جوانان برومند مردان ابرمرد میدان امروز هم از تاجیکستان و ازبکستان خیلی زیادند از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از نام همه مردم شرفمند و مهمان نواز رشتان زمین همه پهلوانان و مهمانان گرامی قدر را با این سرزمین پرفیض و پرگنج رشتان زمین خیر مقدم میگوییم نوروز شما مبارک باشد همین سب پاس در زمین تمام کرد یورو شد سودیا نگاه کرد سودیا نظاره کرد کسانی یکون فینیش نیکروز امانوف و سیاروش ابراهیم‌آباد یک کسفن یک مجموعه یک تجهیزات‌های معاصری ورزشی کار پهلوانان اکنون در مرحله حساس خیلی جالب می شود تشکر سرنت ها گفتن که خسکی هست سرنت هم خسنگ آفرین شمشاد نبورمده ولی بورمد اعلانش کنن همینجا گوش کنید چی که شمشاد می‌نویسه همینجا کدامی که باشد همون علی شریف مبارکش کرده است همه فهمیده است تشکر 5 دقیقه کم در دو برادرامو کامera داریم دیگه تلفن قطید هر یک کمی ما جواب گفتن نمیتونیم همینجا کمی که باشد اعلانش میدم بشینید به حضور تماشا کنید خوش آمده همه کسا برادران یک بار لایک خبر میگیریم بعد به حضور تماشا کنید این ترتیب خیلی عالی پرموشا از جماعت دهاتی نصرت الله مقصود خواهش مندم برای نیروسنجی با پهلوانان این منطقه به میدان بیایم و گران بازنهای دیگر را که معرفی کردیم از خورشید مجیدوف با روزیوف و چند تن دیگر کمی عبدالله نشد همه گاه حلال کردیم هر دوت
هر ترزنده تشکر دنگیریته ها یا شایی بچه کل نه 15 دای کمتر نفس گیر یک نفس گیر بعد بگیرم میدان خالی نمانین خیزی بینیم برادر ها یا اینا پیشی بر یک کدادر نخیو هر دینو برادرو منراجع هستیم جشتگی در نوموش یک تشتر یک توکی باشیر سید مومین انا با چند نفر کی دولت شوکی کی؟ نه دولت شوی کی؟ غزل شوی دولت شو ابی بچه هستن سید مومین کنی باشیر و سید مومین و پهلوانای همین منطقه رشمو را چند دفعه هم دعوت پای در پای خواهشمند مگر باشد مرحبا میدان یک لحظه توقف هست فرصت برای خسکیو هم پیدا شد آنها همین کار بیزه با همین کار اگر اول اینجا میشد بعد دوشید حرکت دیگه میشد با شویسته یولگاس تشکر عبدالله جوانی 15 ساله با 5 غلبه با مرحله ششم اومد تشکر بریجی صبحیدین پرویز محمدین پهلوان ازبکستانی هم بود با سنت الله سعید مختار با نزدیک کردیم عبدالله نوحیه رشت و دیگریش یک تسلط ولایت سوق نام شازی میگیره با علی شریف تشکر خیلی گوشی خوب گرفتیم برادر کی بود تشکر و نشد بیرون از میدان حرکتی ورزشگر را نتیجه بخش نیست در مرکز نفرهای دیگر با همین 5 گانه نیست یگان نفر مساوی مکافات نداره برادران من خواهش میکنم که از اول اعتبار دید بعد تا نقطه نهایی اعتراضات زیاد نشود مساوی مکافات ندارد اگر رقابت اینها نتیجه بخش نشد کار در همین زمینه به نتیجه خاتمه مییابد و میدانداری اونا با نفرهای دیگر صورت میگیرد گوشتی نوحیه رشت غرب خب یک تلویزیون یک قالین دیگر با نام که محیدین خلیل زاده هستای پارلمان که نه یکی جورایی کاری شد خب باشید اینجا بیام برای پنجته این چهره پرویز باز بینای خیشین اینجا بشین باید بود هست یالی بود
و همینو هسته و همین افراد که ما معرفیشون کردیم. پای در پای هوپا پای در پای نها یک و دو و سه و چهار و پنج و سنت الله شش. با ملا رجب گفتیم یک ایناسی مانده مکافاتیش اشتور بود. هستن مهمان های ارجمندی ما هستن که بچه هایی که ملا رجب جوشد از طرف دست چپ که باشه از ولایت حساب پشتی پرویز شهر دوشنبه، سعید مختار ناحیه واسه، یک گوسفند یک قالین در مبارزه هر دو پهلوان بخت و اقبال و بنار سعادتمندانه دستفشاری کنید. آمین سلامت باشید. این ترتیبی کچی سرساز 720 خورشید مجیدوف خیزید برادر کم یک لحظه شما را من همان نیمه راست میدان برم. شما دونجا بسیاری بودن که مولا رجب خلیفه رو خیز بیا بعد شیشتن رو سپید میکنی همه وقت مردم خب اگه گرام وزنو کار سری مشورت و مصلحت جورانی میرم خیز پیروزی عبدالله ای گل حلال بود. یلداز شد دلشاد جان ازیهی سردار یک جهان تشکر خیلی مهنت کرد. بشیر پهلوان از تاجیک‌آباد از جرگتال لخشی حاضره خورشید مجیدوف ناحیه مومن آباد کشورزاده عبدالرشید یک ورقی آزاد و سفته و صحیحه نویسید مکافات. اکنون این همه خرسندی است، خوشبختی مردم است، سعادت است، افتخارمندی همه ما و شما. مردم حلاوت برد از مهنتی کرده مردم رشتان زمین که امروز تنتنه دارد. به هر دو اقبال و بخت و اقبال و برار آمین. مکافات چون اوجا می نیستیم آمین. الله اکبر تشکر. لباساتون رو مشخص کنید داد اینجا. با جان چخله کیا ببین مکافات پهلوان حلال مکافات محیدین معلوم بود. توفای محیدین برادران هم گشتنه ساز میشن همه شک کمیلا داریم. ای دیگه اوسه پرتاخان شد بشیر لخش خورشید مجیدوف شهر دوشنبه یک گوسفند و یک قالین توفای هر دو پهلوان. در گنه دیگر هم پهلوانی سفید پوش موفقیت رو به دست آورد.
خب یک که معلم ورقه اینو را تی پرویز و سعید مختار پرویز سعید مختار اینو این هر دو پهلوان اینا هر در زندن جایزه دار تشکر پنج ایوانج اینای مهمان ایوانجا گیرید اینجا بیو توفه این ارکید که سنت لو اینا مهمان ایوانج پنج گیرید اینا ریشی هست صبح دین هست که اونا بچه که دیگه پرویز و سعید مختار یک تلویزور یک قالین توفه هر دینا ورقشون در دست شما با سنت الله و با محیدین و صبحیدین و کیمون دیگر باز یک محمدین او خیلی باینده بشینید هر دو اینو باینده بشینید تا آمدن خورشید مجیدوف و بشیر شینه جایی که آمدن بود آمده یکی این طرف گذارید و بعد شینید یک نورسی قشنگی رستان زمین در بسیار هنرنمایی خوب کرد هیجان و احساسات زیاد را در قلبی بریدن به وجود آورد دلی چند کس در سوزش بود او یولداش بود برادر آفرین من با شما از نام همه مخلصان سعادتمندی بخت و اقبال در جاده طی نمودن راه پرشرف ورزش کامیابی در میدانها عزت و اکرام برای پرافشانی پرچم ملت مسئولیت شما برادران همه کسا الله اکبر کانال ما برادران کامل آبونا نیستی آبونا نشید اگر ویدیوی توزا را میکنیم که بدوی تماشا گران وزن ها اندک است مثلا میگم پیشتر بره خورشید و بشیر خورشید و زودتر بیاد شما بشیر 10 متر دور هستیم کی بود بچه پیش هستیم و حضور تماشا کنیم با ویدیوی توزا راست میشیم غزل شوی دولت شو بعد کی سعید مومن همین سعید مومن با تندار از رنگی انمی کی ملو رجب و دوستایی که ما معرفیشون کردیم یک بار بیام قامت بین مردم بری بعد کدی سعید مومن شامرادوف هم فامیلیش شام محمدوف گرم لایف نیست برادر خورشید و بشیر این بچه هم گرفتن یک بود تشکر به پرویز سپاس به سعید مختار قدر و منزلت و احترام مردم رو بر جا آورد و همین وزن و مهین همه نگاه نکرده هر چی که گفتید قبول دارم بینید نظارت اینا را تا آمدن این کی را خورشید زودتر باشه شما برادر عزیز کوششی آخرین پهلوانان به نظر گیرید در مرحله حساس و حل طلبی که در میدان است و باز چند تن سعید مومن یک بار همون سعید مومن اما نزدیکتر بینیم
بسیار هم حرکت خوب، کسبیت بالای پهلوانان خوب به نظر رسید. آفرین. تشکر. روزی 19 و 20 ماه مرد مسابقه پایگاه اسبدوانی برگزار شد. اساسیاسیون اسپرورانی رشتان زمین برای اسامدین شایو من خواهش میکنم که در مرحله نهایی با دریافت مقام افتخاری شرفیاب شد. جهت پیروزی همین مردی شریفه که خیلی زحمت کشیدن یک کفکوبی بکنیم. این هم ادامه سلسله چهارمین های مقامات اجرایی ناحیه رشت در تنتمه نوروز بود. سپاس، تشکر، سلامت باشد. اینجا باز چابک سواران، مردان ابرمردان و پیریکار در پایگاه روانی جامی رئیس شهر دوشنبه، جامی پایتخت ها در نوروز و در همه چهاربینی ها فعالند. سپاس از پای ذاتی که در این منطقه خیلی روش کردن. اینها هم بازو و نیرو و متانتی خیلی شایسته دارن. تشکر. برکت الله کیاموف برای خالد 2000 سومونی دیگر در ورقه نویسه که هست زم کردن. هنرنمایی پهلوانان به نظر گیرید. برادر کانال داشتناک باشه آن فرماسر خالی داشتناک شناکی باشه. باشیر لخش خورشید مجیدوف شهر دوشنبه مکافات هر دو پهلوان اعلان کردن. گوسفند و یک قالین بالای تحفه اول زم. خب باوری اینا را کی مسیمه میگیرد؟ کی؟ خیز مالیم ورقه یک نفر اینا باین برادران خورشید مجیدوف شهر دوشنبه باشیر ناحیه لخش. باشیر سرخپوشی کناری راست از لخش، خورشید مجیدوف مومن آباد پهلوان سفیدپوشی سمت چپ. برادران خورشید مجیدوف با فرمای سفید شهر دوشنبه
خب солдатиё ноҳияи нақш ки мо дига бекори мутасаддиҳо шумо ба ино пайвандед ки назди ки рафт назди сардовар Хуршед Маҷидов мегӯяд ки формаош танга намгирад қатниши я формаи кушод бошад. Har bir talabın kanunu maslahat kine kime bir dolar? Koyuş yalinay. İnaz ki hayır. Yok. Yanlış ki. Bu tenis ya kemanı yıkar. Bu çiğnap. Ki Mehmon Ivanji ona rijita maydon Sunnatullah İnoam darıca kim on digar bed Parvisimo Subhidin Pesar bir şey vakti istodan nestigar
اینجا ناحیه رشت غرم در میدان با پیمانه سفید از طرف دست راست ما خورشید مجیدوف شهر دوشنبه با پیمانه سفید فرما دارد. بشیر از ناحیه لخش جیرگتال مجید شهر دوشنبه بشیر ناحیه لخش جیرگتال پیشینه واردارو از طرف ما بودگی خورشید مجیدوف است، از طرف بالا بودگی بشیر از ناحیه لخش. گوشتن به حضور تماشا کنید. نوارای نو و نو از کانال ما انتظار باشید. نوارای نو در کانال پارتفته میتونید که به دنیای تماشا کنید. جای اساسی شما محمدین لایق‌زاد در رشت توفای هر دو پهلوان نزدیکتر بیو. چهار غلبه پنج بار دست بالا شدن یک نتیجه محبت و احترام شایسته به مردم. این هم یک صمیمیت یک گل به هر دو وقتی گل در ورقه نویسجات پهلوان سعادتمندی میدان و هنرنمایی هر دو اما ایدری اما بشیر خورشید دستی شما درد را نبیند. هر دو سنگین وزنهای میدان هنرنماییتان خیلی جالب. آفرین. و مولا رجب خلیفه اگر داوطلب باشد اینجا مکافات شما دیوانو در آخر کسا آشوا حلالای خیلی پرتش شیشو دوار حلال در مرحله ششم هم محمدین پهلوانی رشتان زمین غالب آمد و به حالا آن سبک وزن هایی که هنرنماییشان خیلی زیاد بود مدی نظرم اکنون در آن وزن ها را میبینیم. کمی مولا رجب بلوچگاه ها مخلصه صمیمیت میدان اکنون باز هم جالب تر می شود. برادر یک دستگیری فعلا کبول هزار آدم بگذارد. نوروز همه ما و شما مبارک باشد. در فضای ثبات کامل کشور عمر به سر بردن ما شرف و افتخار و باعث احترام و قدرشناسی است که امروز سرور معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت احیا گردانی ورزش‌های سنتی و خصوصا کشتی ملی مراکز بیشتر ظاهر دارد که کشتی ما جهانی گردید. این اقدام و تشبثکاری‌های رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی هم در سمت تبلیغ ورزش سنتی ما مخصوصا نفوذ بین المللی گرفتن کشتی ملی خیلی زیاد است. طرح لباس‌های نو برنامه‌های مشخصی عملی کرده ما را به جهانیان معرفی کردند. در اساس دستور و سفارش‌های سرور معظم کشور امروز هم مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه رشت این برنامه مشخص و تنتنه نوروز را برای دیگر بار احیا کردن ورزش سنتی برادران احمد خواهش
عملی کردن که کمی من گپی با بزیب یکون رئیس چی می نویسید محترم و صاحب زبدکی قرار رو ارجمند خواهش از یکون نام گپی نوجه همه نازنه مخلصانی و حضور بشید در تماشا دانشگاه بوده عرض سپاس و منت پذیری می نمایم. اکنون حال هید ناحیه رشت پهلوان ونج نامد نیکروز هر دو اینها در مرحله حساس خصوصا پهلوان غنجی به دلها نور و شادی آورد. هنرش خیلی باله برکشون. خوب اینا دو تماشین برادرها با پرویز مکافاتی که میزبانان مسابقات تشکیل کردن یک اسب 4 سال هرزک نوش مستقیمی می شود. همه این مهمانان را بار دیگر خیر مقدم میگویم. میدان از دله سیوی از ما همین قایم قبلا می شود. ویدیوی تازه شما میپرتیم با خلیفه تماشا کنید. حسن مولا رجا خوب قدر و منزلت مهمان ارجمند بالایی دیده مردم رشتان زمین و عزت احترام و اکرام مهمانان همیشه قدرش کند. با نام پهلوان نامور ازبکستان یک اشتر شنیدم اینجا برادر این اکنون چند پای در پای شده نمیتونی کنی که بیا انا ناموس بگردم شیر مردی وطن انا جوان مرده در همون کمالات جوان مردش ناموس بکشد. یکی گیلمندی به خاطر اینو یکی به شکل دیگر کاملا نقطه نظر قبول نیست. کنیش ای غزاله ای غزاله ای غزاله ای طیب و طیب پوشو ای میخی سندگری دور دست قدم کردم و ناموس 20
20,000 تماشابین با جا آوردم اما در دلی نمی شهرمر شریان زد. من با این ابرمرده که خیرت کرد و با میدان برآمد جهان سپاس میگویم. اکی یک ترسکی خورما و بردبان بزنیم. تشکر میگم با صمیمیت بدونم. ای بخشی فرهنگ خواهی بداری خیزه شد خیزه جاته لیکن پاکیزه خیز بخشی فرهنگ جوان مرد ناموس بکشد. انمی ما هم تمعی رشتای میگه هم اوچم ما ایخیلی ناموسی ندارم که طبق پرتوینو شطور به مبارزه ازبکستان برند مرا بکشن ناموس بکشن اما در شطور اکا ما میدونیم که ما چکا کنیم بیا در شطور میدانداری هر دو انمی قشنگ ریکیان دایا با هر دو وقتی بار صحبت کامیابی میدان امید که مدایی تاجیکی پسانه برادرم برای آستینا شکلی درسته که هستن طرح لباس های ملی ما همش مشخص هست. خواهش میکنم. تشکر. انا تیمور گوشتین نه گوشتین میشه ولی فکر کردی که با یک طبق پرتایی ولی خورم خلاصان عادی پشتی سر بشود. لیکن برادر شفقست یک اپیسوز گفت در زیر همان جمله گفتگی شما فلسفه غنی و جوانمردی نهفته است. این کار را باید درک کنه هر یک پهلوان. تشکر. پایدگیری شما. میدان محسن ایسامدینov پهلوان داوری ازبکستان شنیده میگم طبقش که سیدارو یک طبقی دیگه باید بود. محسن برادرها در میدان ای محسن ازبکستان.
خب یک اشتر دیگر در طبق محسن ایسامیدین شیرین مهمانی ارجمند این هم در تاجیکستان علاقه مهمان نیست خیلی صداقت و محبتش با مردم این منطقه زیاد است خوش آمدید یک بار دیگر سعادتمند نوروزها مبارک باشد شمشاد قندیل نیستن خوب نه باشید خرشد هم فقط نغمه کیسن چون هیچ رو نفهمیدن خیلی گوشتین گیرن یا نغمه کن در پیش یا 10 کسید میشپه یا اولی هم بوهنای استینه بوهنای شورتی که هیچ نفهمیدن چون بصیر و خورشید هنرنماییشون طول کشید تشکر به هر دو کجا شد مولانا جان سعید مختار اینجا بیون خیز شیشتانی نیامده خیز که مولا رجب بیم بچه ها نزدیکتر بیم پهلوان های ازبکستان دیگه همی گرم وزنان اگه وزن میانه را به نظر گیرید با محسن نگیرید چه شما اینجا شینید با سعید مختار کسی کشتین گیرد حاضی احترام مردم با جا آورد صداقت به خاطر که وزن هم به نظر نگیرید کمال احترام کرده به پرویز کشتین گرفتن قوازماییشون نتیجه بخش نشید مساوی تشکر اینجا شینید با همین پهلوان ناحیه واسه هست شینیدم اینجا 11 کرات چمپیون کشور در جودو در کشتن میری مهمانای عزیز پهلوانای دیگر منطقه محسن طبقه صاحبی کرد خب سنت الله که نه بچه کیست اینای پهلوانی بنجی هم کشتینی ناز گرفت مولا رجب شما نزدیکتر بید اشتر بیمارد از لاغری لیک روحانش بسیار بود نه در زمین نه در سما وقتی سحر نزدیک شام شنید یک اشتر به نام همین پهلوان بود مهمانا از هر کجایی که باشد از تاجیکستان و از ازبکستان مرحبا میدان رشتان زمین چای مظفریت و احیای ورزش های سنتی محسن در طبق شطور است برادران غزلشاه شما زودتر بیاید اینا پرویز و سعید مختار با امینا نیست یک نفر دیگر
خب یکی اینو قصاص ده کتو صدو خیزی بگو باور کن ایمی هیجان زیاده از هیجان زیاده فریاد زنم من این کار در وجود انسان وقتی پیدا می شود که اما هویت وطنداریش خیلی بالای گفت اکا من با این منطقه با این مردم خیلی بلدم بسیار از آن خرسندم که در همه معرکه ها مرا دعوت میکنم همچون فرزند همین منطقه این شرفمندی و احترام من است سخناشان در وقتی من در ریاضون زندگی کردنم معنای آن رو ندارد که این سخن و این نکته این منطقه ها برای من بیگانه باشد پدر و مادرم اصلا زاده امی منطقه در اصل صمیمی ترین و احساس ترین لحظه که حالا نشان داد همه جوانان نشان داد همه قشنگی عزیزی سفید پوش غزل شاهی دولت شاه شما هر دو بیرین مبارجب خلیفایف خب اگر هم خیلی فیراد کنیم و کلی تیماشینش بودی دریق نیست کمر این اگر لطف کنیم و بگو که اکا یک نظری صمیمی تری ما به خاطر اون است که شما فرزند ملت یگان مایده جای سوزش و یگان جای اضافه و علاوه دیگر ندارد کمی فرهنگ اوفر یک لحظه متمتنه که حالا اعلان می شود شاه فرمانو که این دختر آوازشی در کار فرهنگ کار صفر بک مراد از جمهوری ازبکستان با تشکر دیتر شاه دیتر غزل شاه پهلوان محبوب تاجیکستان از طرف دست راست بک مراد ورزشگر نامور ازبکستان از سمت چپ اشتر بود مکافات معلم بعد لحظه های حساس دقیقه دویم و سیوم میتونیم ادامه دهیم علاوه کنیم به هر دو بختی بولو سعادت نوروز مبارک باشد بیدارید خب داوری اینا که یک داوری با تجربه با فراستی با احترامی صاحب هنری خالص انا مرده که گفتم جملهش در وقتی بطایی پوش ارزشی بلند داره ندیده گیرد خالصانه داوری کنید نوروز مبارک باشد دست پیشونی کنید کینه ها را از کینه ها را کدورت ها را از دل ها دور کنید بابای امیر خرسندی رشته با هنرتان زیبا کنید با هر دو وقت اقبال تشکر دورا با چرخ بالش گلیم این طرف اینا دیک برو جان شما زل این طرف بیاد سپاس
آهن به 1000 تافتن زر نشود 100 نامه برد زاغ کبوتر نشود میدان آن احترام و صداقتی که مردم به شما دارد به هر کی میسر نمی شود این شما بسیار با صمیمیت و احترام خاصه قدر کنید و احترام یکدیگر را به جا آورید. اکرم شریف حضرین گرامی خیلی که اکرم شریف معنی داد کردن همین مولا رجب خلیفه یکی از ورزشکاران نامی جمهوری حاضر به حساب می رود و در یک مدت کوتاه چندین مراتبه هم سرود ملی هم پرچم ملی در عرصه بین المللی به افتخار اینها برداشته شد. برای همین مقامات اجرایی حکومت دولتی تصمیم گرفته است که همون ماشین سفید از نام همین مردم به همین تحفه میکنه. صدا رو واسه شما جوان و تمام تاجیکستان از شما امید کلام دارم. مرحمت آمده توفیق میگیرید. رئیس ناحیه رشت خلیفه را با شاهجوزه ناحیه رشت به خاطر کشتن ملی در برداری کنه. تشکر. صدا رو بلند کنه. سلام بشید. بله حاضر یک از مراسمی جایی سپاری شود مولانا جان مرحمت روید این هم یک واسطه دیگر است به خاطر دستگیری به خاطر روح بلندی به خاطر که جوانان در نماده هم نیرو و قوه و اراده و متانت دیگر گیرند در آینده باز هم چنین شخصانی برمرد در راه مظفریت و موفقیت بیشتر کمر همت ببندد. مولا رجب به هم ارزنده است. تشکر میگویم به ورزشگر نامور رشتان زمین که تاجیکستان را نمایندگی میکنند در عرصه جهانی و باوری داریم که این اقدام باز هم جالبتر راه اندازی میگردد و میدان امروزه شهامتش دیگر میشود. تشکر. به لحظه زیبایی او فر حالا تنتنه سپاریدن این جایزه صورت بگیرد. جایزه را برادر رئیس ناحیه رشت و مولا رجب یک تشکر کنم به خاطر در عرصه بین المللی برنامه برداشتن جمهوری تاجیکستان. تشکر به شما فرهنگ، سپاس به شما دوستان محترم و میدانداری بیگ مراد جان عزیز مهمانlar و برادری نورانی و قشنگ سفید پوشی تاجیکستان غزلشاه دولت شاه. آفرین. دست و بازوی شما درد را نبینم. سید مختار حسبان پهلوانی ناحیه واسه با پرویز و سید مختار و محیدین صبحیدین محمدین هم مجدین. شما ده برادرها همه کسا برادرها غزلشاه و التبایفای از جمهوری ازبکستان مشترک هستند. خب که محسن یک اشتره که معرفی کردیم در طبق محسن است. مهمانی عزیز شما نزدیکتر شینید. خب پهلوانایی که هستین عزیزیت میدان از شمشور نیست برادر شما جسارت فروتنی
майдондории имрӯзаро боз ҳам ҷолибтар кунед. ба Мулло Раҷаб пайдо нашуд ва паҳлавонои дигар ҳастанд. муҳсин вазнаш гаронтар аст. дар майдон боз Саид Мухтор, Парвиз, Муҳиддин бо тахаллуси рижӣ, Суннатуллоҳ, Муҳаммадин, این مولو رجب درست در شهر دوشنبه در بین 27 دولت و جوی یکم اقلیمی مدال اطلاع گرفت در تاجیکستان. حاضرش خیلی خیلی زنده تماشا کنید. ویدیوی نوا با ایپوگاوس میپردیم و تماشا کنید و حضور. ана и бачаам бачаи азизай иҷа биё куҷои мера ихтиёру خیلی سیریاز تاجیکستان برادران خیلی چکا کنیم سیریاز نمی قای بعد یه افیرم کچ استای پس قطعی نمیگره به نهایت کچ استای بلند طلب نمیم کزیدی همین کمیشه وقتایی سیخی سیریاز و اینجا دا یا نه احبت مولو رجب ماشینی خوب پیدا ماما پیدا سفر بگو سمی مانند دادیتا اخدا وقت سیه سعادت من باشم عمری دراز وقت و اقبال این بچه قشنگ گوشتیش دیدیم پهلوانی ونجیره این هم ارزنده چند غلبه؟ 5 تا خب خب اینا نو جفتایی ساز شدن اینا را گیریم بیک مراد غزل که داور شما نظارت کنه بینید که نتیجه بخش نیست مشورت با نفرهای دیگر را پیوندید زود زودا محمدین و این برادر ونجی نامتان بهروز نیکروز اکایی که کشورزاده شاگرداتو نگوید اینجا نویسه که معلم محمدین رشت نیکروز ونج داور اینجا در کار است کی ای داور یک داور ورقه را گیر تو آزمایی اینا را نظارت کنید یک دستی دیگه گیرن جدا شد اگر نگیرن نتیجه کسب و کسی وقتی آزی مشخصی همون مکافات یالی میره بازی خواهش میکنم زودتر راه محمدین و نیکروز موشین در ناحیه رشت باشید هر دوش ارزندن هر دوش قشنگن هر دوش مردم خوب میشناسن خدا بخشاتیه مکافاتشون اونجا نویسیم خب بیا یه وقتی دیگر بسازی سرگیراف کرد بعد نریزی خب اینجا بیا کی
بگو رجوع بیا بیا. خب وقتی مشخص همین که کسان رفتن دیگه وقت نداریم ما. واسه ما خلاصه گیری کنیم چی بود در طبق مبارزه هر دو پهلوان. خب دستفشاری کنید. تشکر به هر دوتون. بعد دیگه کس گوشتی گیرین. وقتی خیلی کمه فرصت نیست دیگر. بعد دیگر رو گوشتی گیرین. غزل نشد. اصول از جانب این بود. باور خوش رو نظارت کنید. را چیزی هست امرا شفاهی اشاره مداحتا زود به مورد. سعید مختار کجا شد؟ پوش بیا. محمد تاجیک آباد. سعی مختار اینجا بیا که وقت نگیرن که برادرو. محمد پهلوان از تاجیک آباد. سعید مختار ناحیه واسه. یک اسبی 4 سال تحفه هر دو پهلوان به هر دو اقبال آبرو. گیلمی مرکز یک از تحفه هر دو پهلوان در مبارزه پرویز و خلیل زاده. باز یک تحفه که شما کی؟ محمد پیر محمد پرویز عبدالرحمن. دوستین هر دو را پیر محمد با پهلوان این منطقه که پرویز شما با کلمه دیگر رو بین.
خب گیلمی کی پرویز و پهلوانی کی هر دو شما گوشتی در گیلم دیگری دومت یه نو مکروفون رو گفتم چه ورقتو نگیرید در این گیلم رقابتی که می‌بینیم خیلی پرشدت است هم محمد و هم ورزشگری ناحیه واسه پهلوانان نامور در تاجیکستان به هر دو تشکر و پرویز و پهلوان سرخپوش باز هم سپاس میدانداری بیگ مراد محسن هم آمدند اگر باشد باز توفه های دیگر مرحبا محسن هم در طبق اول که یک اشتر بود معرفی کردیم در میدان غزل هنرنمایش با بیگ مراد مساوی و این پهلوان هم اگر باشد یگان نفر خواهشمند مرحبا کدامشان نوری دیده تاج سر پرویز و هبا پایین بگیرید خب گیلم اینجا در دوشین تو ندوام تین بریشی با سنت الله نیست خیز خین یک خیلی رو نمیگیرن یا بچه هایی که در همون فرصت های خالی ها جا را پر کنن بسیار ممکنه ها این خیلی هم میشه با این خیلی هم میشه با مراد نوری دیده بسیار خوش آمدی برادر محبوب تشکر هنر خوب نشان دادی نوروز مبارک سپاس با برادری عزیز و به مراجعان محبوب تشکر میدان از فروتنها باز هم قوی تر می شود با غزل شای دولت شاه اگر یگان نو طلب یگان مدعی دیگر باشد مرحبا آنها منطقه شرق همو طرف های مخلصای سید مومن از همو منطقه زیادترند پهلوان میزبان وطنداری همین سرزمین همه شما رو خیر مقدم میگویند میگه که همه مهمانا رو مخصوصا پهلوانا را علی حاجی اسرار حاجی حاتم علمو منطقه تو تگی منطقه شرق خیر مقدم سپاس خوش آمدید نوروز مبارک باشد یک بار دیگر
چی شد؟ پهلوانی 15 ساله رشتان زمین در دور ششم هم بچه‌ای بخشش در دور هفتم هم ظفر یافت دیگه گوشتی نگیر این بس جورا دیلی چی بگم نه بیار گپی کلانتر رو بگی جورا وقت و سامو عبدالله به سبب نیست اگه تو جورا خسکی بعدی اون نکو زدن که شما رو میپرید برا باید گوشتی نمیدازه دیگه نه نگی دیگه از نام همه مخلصا جهانی سپاس و فرد و عزیزترین انسان هایی که این چهره ها رو تربیه کردن بخت و اقبال و سعادت در کارتان مظفریت در فعالیت ورزشیتان کامگاری عمر درازی با برکت و بخت و اقبال الحمدلله الله اکبر تشکر خیر مقدم بسیار خوب هنرنمایی کردید رحمت به پدرت برای خیلی تربیه فرزندی اصیل اکنون جایگزینی محمد صفا پیدا شد تشکر احسن و جز این در قهرمانی جهان جای سوم برادر کار سهل و عادی نیست در شهر یرون ارمنستان سازه این اسب با یک کالین ولی پر کاراکی نه گپی نیست کی شد؟ سعی مختار چکو کنه شما؟ اونجا بیو اوخیش دادر هر کتی نیشی گیرو بیو اما چه اسب شطور کول چی تو کیان؟ سیمومید مایدان داشتگیه 3 سال نشویسته بسیجه اینک نویش حکای کشورزاده عبدالرشید خب تشکر به محمد و سعید مختار و پرویز و پهلوان سرخپوش گنگ در همین جای چیزی بیایی همینجا بیایی دیگه اوسو نمیره پهلوان ها را در نظر دور بخید اینجا استاش نیکه حاضی همه متصدی و متخصیص ها چیزی بگن همینجا بگن
غزل این یک منطقه محسن جو شد. این یک منطقه رئیس حکومت ناحیه من با کمال سعادتمندی و احترام خواهش میکنم در مورد به هم آمدن چهره ها یک توجه کنیم. شیرعلی این پهلوان تاجیکستان شما ها اما این سعدالدین سعدالایف پهلوان ازبکستان اینا در گلیم مرکز گشتین گیرن. شری بابا همین محسن هم خیلی خانون شناخته سالهای دراز هم میدونداری کرده که همچنان اگر وای شود همین غزل خطی یک جای هردشان وای کنم همین وایده هردشان را پشتیم بدازه بیا برادرو آنها ولی خواب هم کنی آواز بلند صدا داده هم میگیره از منطقه غرب چکا کنن؟ براو رکلام نایا ولی بیست جوان مردی حد و اندازه دارد سعادتمندی محبت به وطن این دریای بیکران است که در نهاد جوانمرد باید انم خیلی غوطه زند. رحمت به پدرش زحمت کشیده هر سخن و هر گفته که داشتیم ان همین دست پیشی بر نور دیده یک مکافاتی ارزنده که داریم به خاطری هر دو قسم افتاد مسیحی سمودرا برادران ماشین دیمه در نام غزل و محسن ازبکستان ماندند. ماشین شما به حضور تماشا می‌کنید. ماشین یکمه مراجعه و تحفه کردن به خاطر که دو روز پیش در پایتخت در بین 27 دولت جای یکمه گرفت مدال طلا به همون خاطر تحفهش کردن.
بگمرود اولتیمویف شین برادری محبوب مردم رشتون زمین باز توفایی دیگر زم کردم یک اشتر یک قالین با مهمانی عزیز اگر باز پهلوانای دیگر باشد مرحبا خب پرویز و کیمان دیگر سنت الله و بشینیم وقت نه شما خسکی نشیدی نه وقتی شما نمیتونه گوشت انگلیس‌ها خب بیا غزل بیا اینجا کنه محسینی برادر عزیز خب هر دینا یک شتر به هر دو بخش گل سعادت میدانداری زیبایی گوشتین خدا هر دو تا بالا بروتیت امین یک اشتر یک قالین نه یک گو یک یک شتر قالین خب یک گو اونجا ضبط کردی نویسید یک شتر یک قالین یک گوسفند 2000 سومونی صاحبکاران به ننگ و ناموس رشتان زمین در مکافات بگمرود و خورشید خب کس داوری با غیرت طبیعی اراده جمهوری ازبکستان خورشید مجیدوف شهر دوشنبه گله اینجا با احترام و با فضل صداقت محبت افتیدن کار در زمین کاملا همه شما نظارت کنید هر دو اینا در برای کار ما با محسن و غزل شو تیز فراموش میشد نبود اخید 2 سال در میدان نبود نامش اندک دورتر شد اینم سوزن چی نمورید از ایرج از تاجیک آباد خالی مکافاتی دارو نویسن و تیم عقل فینال دا آمدگیم ایرج از تاجیک آباد محیدین ریژی شهر راغون
теннисистай бародар دستی намешава. شما درد را نبیند فرزندی به ناموس فردی مهم پروری در میدان بوده خورشید مجید یک جهان سپاس برای خیلی کسبیت و هنری والا داد و به مراد هم برادری قشنگی ازبکستانی سپاس دیسید باور احتیاط کرده نظارت کرده همش تحتی نظارت جدی افتیدن حرکت هایی که باز کم در گشتین ما و گشتینگیری مردمی کشور همسایمان اندک فرق میکند برای همین جدی تر مناسبت کنید حرکت هاشون به نظر گیرید تشکر کیمانکабуд Олтабоев Бегмурод аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Кемансафед Маҷид Дуф Хуршед, шаҳри Душанбе. камеро ҳаста, камера кардесем бо дар канал мепартоем. не ҷаҳонгир маҷидов нест, хуршед маҷидов аст. ҳаминҷа гӯш нагирифтест. солимш якта штир, якта гов, як гӯсфанд 2000 сомон, якта қолинга. خب که شما در این منطقه شیرین وزن 80 یک شطور توفه همه پهلوان اعلام کردیم شما شیرین دیرازی کنه اگر نیاید با افشین صحبت هم ببینیم انا پرویز محمد برادرای عزیز با کی بود جا پهلوانی که در مرحله های نزدیک صبح دین شما یک خلاصگیری کنید نه بچه ها که کیه این این بودگی خب غزل رو تیار میشه برای محسن انا 2-3 جفتی دیگر بمونن امینا را مکافات موندگی برادر عزیز هسته یگان مدعی با عبدالله با محمدین بسیار جهانی سپاس تشنگ های 15 ساله رشتون زمین امروز در 6 دور камеро ҳастам гаме партоем. мумкин шаб бигзарад. سلاله انا همون پهلوان سنت الله در میدان اگر پهلوانی ارزنده باشد توفه شونم ارزنده است تشکر ریشی قومی محیدین و ایراج از تاجیک‌آباد این هم تشنگی سوزه خب چی شد کار اینو نیچیهشی تشکر بیا برادر وقتی نمازی عصر نزدیک شد با ایراج و با موخه معذرت محیدین ریشی که زایر اهمیتی تشکر بابک مراجان و خورشید عزیز خورشید محبوبی مردم تاجیکستان عزیزی که امروز بسیار ننگ و ناموسی تاجیکانه خود را در میدان نشان داد سپاس میدان خیلی رنگین کردید تشکر میگیم به همه شما برای گرفتن مکافات گفتیم هم پرویز و گیرنردی نو صبحدین کار دامد نکرده سه بچه خب این بچه هم نقضای این برای پیشیم
این برای پیشی وای برای پیشی این خب این دیگر ایلاج نداره خیز ها Саймумин аст ҳамҷа шиштаги خب کشمکشی نام 16 минути وقت به نظر گیریم که بگمراد و خورشید یک مکافاتی شایسته نزدیک به همون نزدیک به همون جایزه اسب مکافاتی ارزنده شینید یک اسب اما کاری که ننگ ناموسی جوانمردانه اسب یک کاری بالاش محمد تاجی کابود الهام الدین رشت یک اسب یک کاری به هر دو وقت اقبال هر دو قشنگن هر دو عزیز روید هیمانم سنت الله موندو پرویزو که یک کسی دیگر بریجا که مومن گرفتی مهمان گرفت اون مرد این رفت الان با چند سوزه خواه نمیگیره بعد که مجبوری نمیشود چی شده راج خواب بوچید 16 دقیقه هر طور جبین کشمو که خوشدی جبین علمو که جو بگروزو بیو ترجمان همون بچه که جبی ها کیه خیلی لازم نیست بیو نزدیک بیو Kemano Kabud Oltaboyev Begmurod дар ҷумҳурии Ӯзбекистон. هر دوتون برای محبت برای میدانداری زیبا برای قدرشناسی یک جهان تشکر رقابتی نا هم نتیجه بخش نشد حالا ما برای جایزه تنتنه رو میبینیم هر دو دست فشوری کنیم مکافات هر دو پهلوانه برگه سبز به این صداقتی برگه سبز به برادری خورشید مجیدوف به هر دو اقبال و روح فردا در میدانهای دیگر ظفر آرزومندیم اما اکنون غزلشوی دولت شاه و محسن اسام‌الدینوف бародаро ба майдон ғазал ва муҳсини ӯзбекистон бурмананд ба ҳазор бишин тамошо кунед. ғазал ва муҳсини ӯзбекистон барои шоҳҷоиза ایراج خطی صبح الدین مشتین دوام تی
بیا پاشش دریده اون خون من نمیشود یک دقیقه بیست اما ماشین یک بار نشان یک کشورزاده اما ماشین مرکشه کنید محسن ایسامدینov جمهوری ازبکستان غزلشوی دولتشاه جمهوری تاجیکستان شاهجایزه مکافات عالی автомашинаи сабукравӣ Opel ҳама тантанада рашт ранги дигар мегирад ба ҳар ду иқболу саодат ва конкориву майдони зебои рашт дар наврӯзи бошукӯҳ омин аллоҳу акбар ана довар бародарон камера дорем дигар телефондан вақте надорем ки комментарийҳои шуморо бихонам дигар телефон камера дорем вақт мо даво гузарм чесаи бозорро партем басбарангез бар сари худуд ҳар ду инора биндоварӣ кун муҳаммад ҳар ҷо гиран ино муҳаммад тоҷитобод паҳлавони раштон замин ҳар ду қашанганд ана мехел дастфишурӣ суратафзоӣ ҷавонмардӣ бародарон дар канал обуна шед пурга наворҳои тозаш мо мешаванд дар канална ё мумкин шав бигзанам барои шоҳҷоиза муҳсину ғазал майдондорӣ доранд барои мукофоти навбати уштуру колину бозгӯсфанду 2000 сомонӣ аз номи бародари маҳбуб асомиддин шоев соҳибкорони инфиродии азизи рашт раиси федератсияи гӯштини ҷумҳур خیلی جالب عالی اما نشد راست خودش میدانه محمد جوانمردی انسانی فاضل میدانه برادر هرچی های هر به هر دو اقتصادت همان خیل محبت احترام انسان از همه والا خوش نگیرید تشکر به هر دو سپاس بسیار با سرعت کسبیت محبت انمون رفقی و برادری خیلی شایسته به هر دو تشکر خب ای بچه سرمو موزد یک کده یک خیز قشنگو
پوش بعد بیا ها. اما اولی سرشویدت گرفتی دیدم بعد ما رفتیم و اومدی ها خوز کردی خیز کنون بری ناظر خونجا لخش در طبقه پهلوان رشت معرفی شد اشتر بود به هر دو بخت و سعادت امین تشکر شما پوشید جان خالی نگذارید اینجا تیز بید پرویز مون ناامید و سعید مومین کجا شده همین برادری میزبانی و تمداری همین مسابقه سعید مومین سعید مومین بیا با یگان کسی دیگه گوشتین مالیو که هر یک کار همون حد و اندازه خودش دارد با غزل جان با برادر محسن رفقی ارجمند جهانی سپاس خیلی خوب هنر نمایی کردید خورشید امروز هم در صدری بهترین ها و معظمی پهلوانان گرانوزن کشور ناموسی وطنداری را خودشناسی ملی را درک و احساس جوانمردی را نشان داده این است کاری که در میدان تو یک کس فروتنی کند و تو در زیر بوته پوش انتظار شاه جاهزه باشی این در خصوصیتی عموما خورشید موجود نیست تشکر دست شما درد نبینن انا این دو قشنگ مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه رشت صاحبکاران محترم این منطقه برادران عزیز که امروز این تنتنه نوروز را شهامتی شایسته دادن از نام همه مخلصان یک جهان سپاس میگوییم این تنتنه اول و آخر نیست امروز هم ابرمردان و برادران محبوب گوشین ملی برای همون چهره های سرشناس خدمت شایسته کردن پرویز شهر دوشنبه شمشاد ناحیه نوباد خب کشورزاده یک شطور وقتوی ما به هر دو امین سلامت باشید اما این طرفش کاری صمیمانه شماست خب نظری خونجا و سنت الله کنینو کس نظری خونجا سنت الله و پرویز شمشاد دو جفتی دیگر تقدیر شاه جایزه در گلمی آخر حل خود را نیافته است با توجه محسن جان و غزل شاه میرسانیم که رقابتی عموما رقابت ها و مخصوصا شاه جایزه مساوی ندارد وقتی که در خاتمه مشورت شما نتیجه بخش شد و جدا شده با تحفه قدردانی می شود اما در خصوص شاه جایزه حقی دعوا کردن ندارید اما میگید نداره چه کی بود حقی اسامودی درست پرویز شمشاد ناحیه مومین آباد
که سنت الله نظری خوجا خب اینجا بیوها یان بچه ای سوز گیلمی اینا را یک از باوری کنه بیو مالیم ها با مالیمی بکن سخنمو ها اینجا بیو اینجا بیو گیلیم نظری خوجا سنت الله شما گیلمی اینا را راهبری شما گیلیم مشورت که برادر مسئلیت تورا پازا با خیلی کمایی سعید مومن کجاشدن پهلوان رشتون زمین شامرودو خوب نشد تشکر اینجا کی میگیره هر دو اینا ایراجو ریجی این نامه سبقت پهلوانان در گلوی اول در میدان از طرف دست راست ما محسن غزل گرفته‌اند در مابین سنت‌الله رشتی و فرما کباب میدونم یک جا باشه باید روید بیره که برامده نیستیم بگویم اگر باشه ربط تا آخر همه شان تحت نظارت و محسن و غزل تشکر خب ایراج و ریجی کارتون نتیجه بخش نیست شما جرأت کرده باز غیرتون این ایلاوه کنید آنها نزدیکتر به اوبار کار در این زمینه با نظرداری حالتهای پیشینه رنگی دیگر میگیرد باور توجه کنند جدیتر کنید به محسن و به غزل تشکر نشد سعید مومن کجا شد همین بچه ارجمند رشتان زمین های بیا با هست اینجا با وزن و عروض و قافیه و ها در گوشتین هم خیلی است در ابیات باشد باز هم در گوشتین هم الهیده بندهای خود چه دارد ریزی خواب نشدی نو جراحت دارد ریزی با این نگاه نکرده گوشتین گیریش خیلی پرشیده کمی هم سعید مومنی که شامرادوف شاهید شاه محمدوف سعید مومن رجب نه نموندن گرفته شاه محمدوف نیافت یگان سپرنگ اون رجب قطعش بیدن غزل قطعی محسن گرفته است از محسن ازبکستان
سکرتری علاهیده زیاد دارد. تشکر. در این منطقه پولی ها ایراجا اکر کمک راست ایراجا دیگه ریشی لقام داتی او آتی شراحات داره خودتان قشنگی پرویز بیو موسیقی نمیشه که اوفر اینو نمیشانی خوزی مردمی دهات نیست مخصوصا برای پهلوانان باید عموما خب اما این میشه گو ولی نیست پرویز شهر دوشنبه شمشاد کدی شمشاد ناحیه امومین آباد نوور کس نوری بکر نیست باید سایقونی برکاتی پهلوان حمل دوام شدید ایراجو مخا محیدین خب کجا محمد کو بچه توجیکو بودی یا کشتنگیره که نقض بکو تیز وقت بود شده برادر بچه بیو تیز که بشیر رو داره بچه پهلوی وقت بود شد اینا هرشون دست یاخی یادون یا نپس بیدن هرشون دست یاخی تشکر یا مشورت اینا چی بگیری؟ پوچید همه که بیو خزد کی دوباره خزد از اینجا این از سعید اینجا اولی ها سوی سبو
یک کسی با یک کسی دیگه پیدا میشود. این پهلوان محبوبی رشتون زمین سال کنید. یک جان تشکر خیس اینجا بیا خیزه که کار شایسته زیهی هم تزن تشکر شرکتی همه اینجا بیا بیست سوچی یک بار دیگر دکتر یک بار دیگر پرمیاس کشکر محمد تو شوارزاده oysa جنبست کنید وقتم رفته ساعت شده است مردم روی دور آمدگن بود دسته رفته نشده است خب دو دستی دیگر اینا گیرم و همه میدانداری ما هم انجام میرسد گیرید کار خاتمه‌اش مشخص شد اگر با سعید مبین باشد یگان نفر فرصت میتیم خب خواهش میکنیم دو دستی دیگری میدانداری اینها برای شاجویزه یک اکای شریف احسان با شما برای در سطح بلند گذراندن این چهاربینی ما دائم افتخار داریم از شما و هر یک چهاربینی که در ناحیه میگذره شما در سطح بلندی را میگذرونید. عرض سپاسی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شخصا خودم را به شما میرسانم برای در سطح بلند گذراندن چهاربینی‌های ورزشی و معرفی‌گری ورزش تاجیک در تمام دنیا بیایم خطا نمیکنیم. سلامت سربلند باشید. تشکر به همه دوستان محبوب و برادرانی که امروز بر رشتون زمین آمدن باری دیگر سپاس و تشکر می‌گویم. نوروزتان پیروز باد، همروزتان نوروز باد، بختوریز باد و کامداری میرتان سلامت و پیروز باشید. برادران همه کسا که شما آمده برای دستگیری تو تشکر گوشتی به همه انجام یافت. بیا مردم خودم با خودم بگیره هاشی خواه بگیره بگیره گیر تکاره بگیره چی شو بروزه بگیره اگر تماشا کنیم بگیره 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 گوشتی بایشی مردم بگیره باشی نکردن چه برو
آخرش زور شید جوشی نمی مردم بگیره که اخیر شماست. Jak on zurot vlog kaymoqsin? هر جوار افتاده نصرت هم جبه حسینه ری آخرش زور شید جاییش کنه استش نورا که گوشتی میدوزا او همه بسیار که زنی ریس که گوشتی نواری کرن گوشتی نریس که واری خوشنا غزلت یه این نمونش بگیره یا به همه برا بگذن بود هر جمعه اومدی یاد آمدی توجیکو برفتا جنبا جنبا Çıxın şoma beçolar ay durmaz. چه جان خریزه و چورا به حال جمعش نکاکا بگیرن همه برا پیش خوشنا غزلت یه یا چیز شو بچه جواب شو بچه